تا حالا شده وسط روزمرگی‌های معمولی زندگی، مثلا وقتی داری قهوه می‌خوری، به برگای درخت‌ها زل زدی یا از پنجره خیابون رو نگاه می‌کنی، یهو حس کنی همه چیز یه جوری عجیب و غریب، مرموز و غیر واقعی شده؟ انگار یه پرده از جلوی چشات کنار رفت و برای اولین بار خودت، آدمای دور و برت و حتی کل این دنیا رو با یه نگاه متفاوت و حیرت انگیز می‌بینی. این حس عجیب و غریب که بهش غریبگی وجود، حیرت فلسفی و متافیزیکی یا حتی بیداری لحظه‌ای میگن، یکی از عمیق‌ترین، خاص‌ترین و نادرترین تجربه‌هاییه که ما آدما میتونیم تو زندگیمون داشته باشیم. یه حس عمیق و مرموز که انگار یه راز بزرگ، مهم و شاید غیر قابل درک تو قلب هستی پنهان شده. رازی که هم میتونه ترسناک و دلهره‌آور باشه و هم به شکل عجیبی تو رو مجذوب خودش میکنه و به سمت کشف ناشناخته‌ها میکشونه. این حس تو فرهنگ‌ها، فلسفه‌ها و سنت‌های مختلف جهان اسم‌ها و تعابیر متفاوتی داره. سقراط فیلسوف بزرگ یونانی اعتقاد داشت که این حس حیرت و شگفتی نقطه آغاز واقعی فلسفه است. لحظه‌ای که سوالای بنیادین درباره هستی تو ذهنت جرقه میزنه. تو آیین ذهن بودیسم به این حالت ذهن آغازگر میگن. لحظه نابی که ذهنت از همه پیش‌داوری‌ها، فرضیات، قضاوت‌های روزمره خالی میشه و آماده دیدن حقیقت به شکل تازه و بکری میشه. تو ادبیات عرفانی شرق مثل آثار مولانا این حس به شکل وصل به کل یا فنای در حقیقت توصیف شده، جایی که خودتو جزئی از یه وجود بی‌نهایت بزرگتر می‌بینی. این حس هرچند گذرا و ناپایدار میتونه مثل یه جرقه مسیر زندگی آدم رو تغییر بده و سوالای عمیقی درباره معنا، وجود و جایگاه ما تو این جهان بی‌انتها به وجود بیاره. آلن واتس فیلسوف و عارف معروف فلسفه‌های شرقی رو خیلی خوب توضیح میداد. توی خاطراتش نوشته که از وقتی 4 سالش بوده این سوال مثل یه سایه دنبالش بوده. چرا اصلا چیزی وجود داره؟ چرا به جای هیچ یه چیزی هست؟ این سوال که فیلسوفا بهش میگن پرسش نهایی متافیزیک یا به قول مارتین هایدگر پرسش بنیادین متافیزیک، فقط یه بحث خشک و خالی تو کتاب‌های فلسفه نیست. یه تجربه واقعی و حتی ترسناکه که یه لحظه توش انگار خود بودن، همین که یه چیزی هست، یهو میشه یه معما، یه شگفتی و حتی یه راز کیهانی. آلن واتس با ترکیب فلسفه‌های شرقی و غربی میگه این حس وجود عجیب و غریب از برخورد تضادها یا به قول خودش دیالکتیک وجود و عدم میاد. یه دنیا رو تصور کن که فقط سفید خالص توشه. توی همچین دنیایی سفید هیچ معنایی نداره، چون چیزی برای مقایسه باهاش وجود نداره. حالا یه نقطه سیاه بنداز وسطش. از این لحظه هم سفید معنا پیدا میکنه و هم سیاه. وجود به نیستی نیاز داره تا معنا پیدا کنه. تاریکیه که نور رو مشخص میکنه. سکوت موسیقی رو میسازه و نیستیه که باعث میشه هستی به چشم بیاد. در واقع یه پارادوکس بزرگ این وسط هست. اگه همه چیز نسبیه، اگه هر چیزی به یه چیز دیگه وابسته است، پس حقیقت مطلق کجاست؟ اصلا همچین چیزی وجود داره یا شاید حقیقت یه چیزی فراتر از این دوگانگی هاست؟ تو سنت‌های عرفانی مثل تائیسم یا زن، تضادها رو به جای دشمن همدیگه مثل 2 تا رفیق می‌بینن که انگار 2 طرف یه سکن. لاو تزو تو کتاب داو ده چینگ یه جمله جالب داره: وقتی همه زیبایی‌ها رو میشناسن، زشتی پیداش میشه و وقتی همه خوبی رو میفهمن، بدی به وجود میاد. یعنی این تضادها توی یه چرخه ابدی همدیگر رو میسازن و کامل میکنن، درست مثل یین و یانگ. این نگاه بهمون میگه شاید عجیب بودن دنیا از این میاد که ما مدام سعی میکنیم این تضادها رو از هم جدا کنیم، در حالی که حقیقت توی یکی بودنشونه. دانشمندای علوم اعصاب کشف کردن که مغز ما هر 200 میلی ثانیه یه جور لحظه حال درست میکنه. ما در واقع همیشه 80 میلی ثانیه توی گذشته زندگی میکنیم، چون مغزمون یکم طول میکشه تا اطلاعات رو پردازش کنه. این یعنی لحظه حال حاضر که حسش میکنیم ساخته ذهن ماست. کلمه ماده تو انگلیسی از یه ریشه سانسکریت به اسم ماترا میاد که یعنی اندازه‌گیری یا مقیاس. از همین ریشه کلمه مایا تو فلسفه هندی به وجود اومده. مایا یعنی یه جور توهم الهی، یه دنیای رویایی که انقدر قشنگ و ملموسه که فکر می‌کنی واقعیه. تو فلسفه ودانتا که یکی از مکاتب اصلی فلسفه هندیه، مایا یه مفهوم خیلی عمیقه که میگه دنیای اطراف ما اون چیزی که فکر می‌کنیم نیست. این مفهوم 3 تا لایه اصلی داره. اول پرده نادانی، یعنی ما آدما فکر می‌کنیم که این دنیای مادی که می‌بینیم، لمس می‌کنیم و باهاش زندگی می‌کنیم تنها چیزیه که واقعا وجود داره. انگار یه پرده جلوی چشممون کشیده شده که نمیذاره حقیقت رو ببینیم. دوم جهان برساخته ذهن، یعنی این دنیایی که می‌بینیم یه جورایی تو ذهن خودمون ساخته میشه. مثل وقتی که خواب می‌بینی و تو خواب همه چیز واقعی به نظر میاد، ولی در اصل فقط یه پروژکشن ذهنی خودمونه.
و سوم، پنهان شدن حقیقت. مایا باعث میشه حقیقت اصلی، یعنی اون واقعیت عمیق و ابدی که ورای این دنیاست، از چشممون مخفی بمونه. انگار یه فیلتر جلوی نور حقیقت گذاشته شده. علم امروزی هم کم کم به حرفای فلسفه مایا نزدیک میشه. آزمایش دو شکاف یانگ، یه آزمایش معروف تو فیزیک کوانتومیه که نشون داده وقتی یه نفر داره یه ذره مثل فوتون یا الکترون رو نگاه میکنه، رفتار اون ذره تغییر میکنه. یعنی صرفا نگاه کردن ما به یه پدیده میتونه روی نتیجه تاثیر بذاره. انگار واقعیت یه جورایی به ذهن ما وابسته است. طبق مدل استاندارد فیزیک، حدود 96% جهان از ماده تاریک و انرژی تاریک تشکیل شده که ما نمیتونیم مستقیم ببینیم یا لمسش کنیم. یعنی بخش عظیمی از دنیا برای ما نامرئیه، درست مثل حرف مایا که میگه واقعیت اصلی پشت پرده است. و یه سری دانشمند و فیلسوف مثل نیک بوستروم میگن شاید کل جهان یه جور شبیه سازی کامپیوتری باشه. انگار ما توی بازی کامپیوتری خیلی پیشرفته ایم که یه هوش مصنوعی غول‌پیکر داره اجراش میکنه. اینکه علم و فلسفه دارن به یه چیز شبیه به هم اشاره میکنن اصلا اتفاقی نیست و در واقع هر دو دارن سعی میکنن یه پازل بزرگ رو حل کنن. واقعیت چیه؟ فلسفه مایا میگه این دنیا یه نمایشه، یه رقص کیهانی از انرژی و آگاهی که ما توش غرق شدیم. علم هم میگه واقعیت اونقدرها که ما فکر میکنیم ساده و قابل لمس نیست. تو فیزیک کوانتومی ذرات میتونن همزمان تو چند حالت باشن که بهش میگن سوپرپوزیشن، تا وقتی که ما بهشون نگاه کنیم و تو یه حالت مشخص بشن. اینا همه نشون میده چیزی که ما بهش میگیم واقعیت شاید فقط یه لایه نازک از یه حقیقت خیلی بزرگتر باشه. آلن واتس دنیا رو به یه بازی الهی یا لیلا تشبیه میکنه، یه جور تئاتر بزرگ که توش هر چیزی نقش خودش رو بازی میکنه. درخت‌ها نقش درخت بودن رو با برگ‌ها و ریشه‌های عمیقشون بازی میکنن. ستاره‌ها و کهکشان‌ها توی آسمون بیکران میدرخشن. سلول‌ها حیات رو جاری میکنن و ما آدم‌ها هم نقش آدم بودن رو بازی میکنیم، با همه شادی‌ها، غم‌ها و رویاهامون. تو فلسفه ودانتا دنیا رو لیلای برهمن یا بازی خدا میدونن. برهمن که همون آگاهی بی‌انتها یا خداست، برای لذت بردن این دنیا رو ساخته و تو نقش‌های متفاوتی ظاهر شده، از اتم‌ها تا کهکشان‌ها، از مورچه‌ها تا آدم‌ها. مشکل از جایی شروع میشه که ما فکر میکنیم این یه بازی واقعی و جدیه، خودمون رو تو نقشمون تعریف میکنیم، مثل کارمند، پدر، مادر یا دانشجو، و یادمون میره که ما خودمون بازیگریم، نه فقط یه نقش. ما خیلی وقتا یادمون میره که این یه بازیه، به جای اینکه مثل بچه‌ها غرق شگفتی‌های لحظه حال بشیم، خودمون رو توی تله باید و نباید گیر میندازیم. باید حتما موفق بشم، باید همیشه حالم خوب باشه، باید به هدفی که میخوام برسم. آلن واتس به این موقعیت میگه تناقض دوگانه. جامعه بهمون میگه باید آزاد باشی، ولی همزمان کلی قانون، انتظار و فشار رومون میذاره. از بچگی بهمون یاد دادن که باید یه کارایی رو داوطلبانه انجام بدیم، ولی اگه نکنیم تنبیه میشیم. مثلا بهمون گفتن باید خودت بخوای درس بخونی، ولی اگه نخونی نمرت 0 میشه. این تناقض یه مدل ذهنی عجیب تو ذهنمون میسازه که همیشه یه حس اجبار و نارضایتی توشه. نتیجهش چیه؟ یه زندگی پر از استرس، ناراحتی و حس پوچی. تو دنیای امروز رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی هر روز 34 گیگابایت اطلاعات به مغزمون سرازیر میکنن و طوری طراحی شدن که حواسمون رو بدزدن و مدام بهمون بگن که یه چیزی کم داری، برو بخر، یا یه ایرادی داری، برو دنبالش. حالا چطور میتونیم اون حس شگفتی بچگانه رو برگردونیم و چطور از شر این باید و نباید راحت شیم و زندگی رو یه جور زنده و پویا ببینیم؟ آلن واتس یه جمله طلایی داره. اون میگه خوشبختی یه مقصد نیست، خود راهه. ما معمولا یا توی گذشته گیر کردیم، مشغول حسرت و خاطره، یا داریم با آینده فکر میکنیم، درگیر نگرانی و آرزو. ولی واقعیت فقط توی همین حالا وجود داره. هر وقت حس کردی ذهنت داره ول میگرده، از خودت بپرس من الان زندم؟ بعد 5 تا حس خودت رو فعال کن. 5 تا چیزی که میبینی، مثل رنگای یه گل. 4 تا چیز که میتونی لمس کنی، مثل جنس لباست. 3 تا صدا که میشنوی، مثل صدای پرنده یا ماشینا. 2 تا بو که حس میکنی، مثل عطر غذا یا هوای تازه. و یه چیزی که مزهش میکنی، مثل یه جرعه آب. این کار ساده تو رو میاره توی لحظه حال و حس زنده بودن رو درونت بیدار میکنه. بچه‌ها وقتی بازی میکنن به بردن یا هدف فکر نمیکنن و فقط غرق لذت بازی‌ان. علم میگه بچه‌ها وقتی بهتر یاد میگیرن که هدفهای بیرونی تو کار نباشه، جایزه‌های الکی وجود نداشته باشه و عشق و علاقه درونی به کارشون انگیزه بده.
هر روز 30 دقیقه یک کاری رو فقط برای حالش بکن، مثل نقاشی، شعر نوشتن، رقصیدن، گیتار زدن یا حتی قدم زدن تو طبیعت. اصلا نگران نتیجه نباش. مثلا اگه داری نقاشی میکشی، به این فکر نکن که قشنگه یا نه، فقط از حرکت قلمو لذت ببر. ما فکر میکنیم باید همه چیز رو کنترل کنیم، از آینده کاریمون تا نظر بقیه درباره خودمون. ولی زندگی مثل یه رودخونه است. هرچی بیشتر تقلا کنی، بیشتر خسته میشی و غرق میشی. تحقیقات علمی میگن مغز وقتی تو حالت جریان باشه زمان رو یه جور دیگه میبینه. حالت جریان وقتیه که مغزت تو اوج تمرکز و لذت و انقدر غرق کاری میشه که زمان برات عوض میشه. به خاطر کم شدن فعالیت قشر پرفرونتال، ترشح مواد شیمیایی مثل دوپامین و تمرکز شدید روی کار، حس میکنی زمان یا تند میگذره یا کلا متوقف میشه. این حالت نه تنها باعث میشه کاراتو با کیفیت بهتری انجام بدی، بلکه یه جورایی بهت نشون میده که زمان و واقعیت اونقدر هم که ما فکر میکنیم ثابت و خطی نیستن. پس هر روز یه کار کوچیک رو بدون نقشه قبلی بکن. یه مسیر متفاوت برای رفتن به محل کار یا خونه، یه غذای جدید که تا حالا نخوردی یا یه آهنگ ناشناس از یه خواننده غریبه. این کارهای کوچیک بهت یاد میدن که جریان زندگی رو قبول کنی، از غافلگیری‌ها لذت ببری. مراقبه رو هم فراموش نکن. یکی از بهترین راه‌ها برای برگشتن به حس شگفتی مراقبه یا مدیتیشنه. مراقبه کمکت میکنه که از شلوغی‌های ذهنت فاصله بگیری و به آگاهی خالص وصل شی. تو مراقبه وقتی ذهنت میره تو حالت تتا، انگار زمان متوقف میشه. حالت تتا یه فرکانس امواج مغزیه که معمولاً تو مراقبه عمیق، خواب سبک یا لحظات خلاقیت و شهود تجربه میشه. تو این حالت مغزت توی فضای آرام و نیمه هوشیاره که تمرکز رو دنیای بیرون کم میشه و ارتباط با ضمیر ناخودآگاه قوی‌تر میشه. تو مدیتیشن وقتی به حالت تتا میرسی، زمان کش میاد یا حتی محو میشه. این حالت باعث میشه احساس آرامش عمیق، شهود بالا و گاهی حس بی‌زمانی بهت دست بده. انگار توی یه لحظه ابدی گیر کردی. با این روش یه مراقبه ساده انجام بده. یه جای آروم بشین، چشماتو ببند و روی نفس کشیدن تمرکز کن. فکراتو دنبال نکن، فقط نگاهشون کن، مثل ابرایی که دارن رد میشن. بعد چند دقیقه از خودت بپرس من واقعا کیم؟ نه اسمت، نه شغلت، نه نقشت تو اجتماع، بلکه اون چیزی که واقعا هستی. این تمرین میتونه تو رو ببره به لایه‌های عمیق‌تر وجودت و حس یکی بودن با دنیا رو درونت زنده کنه. فراموش نکن تو خودت یه شگفتی کیهانی هستی، یه پازل عظیم و رازآلود که انگار هیچ وقت کامل نمیشه. نه به این خاطر که جوابی نداره، بلکه چون جوابش تو خود زندگی کردنه، تو هر لحظه و هر نفس. تو مثل یه موج تو اقیانوس بیکران هستی میمونی، نه جدا از اقیانوس، چون تو یه جزء جدا نشدنی از این مجموعه عظیم هستی، یه تکه از وجود بی‌نهایت کیهان و نه دقیقاً خود اقیانوس، چون تو یه موجود خاص و بی‌نظیری با داستان‌ها و حس و حال و رویاهای خودت. پیر تیلارد دوشاردن، فیلسوف و عارف فرانسوی میگه تو یه آدم نیستی که دنبال تجربه‌های معنوی میگرده، تو یه روحی، یه جوهره الهی که داره تجربه آدم بودن رو زندگی میکنه. حالا یه نفس عمیق بکش، چشمات رو ببند و به صدای نفست گوش بده. به تپش قلب تو سینه‌ت دقت کن. این صدا فقط صدای قلب تو نیست، این نبض کیهانه که تو وجودت جریان داره. این نفسی که میکشی همون نسیمیه که میلیاردها سال پیش تو دل ستاره‌ها شکل گرفت. تو نه فقط یه آدم کوچیک توی دنیای بزرگ، بلکه یه دنیای کامل تو قالب یه آدمی. هر لبخندت، هر اشکت، هر قدمی که برمی‌داری یه بخش از این رقص عظیم کیهانیه. تو لازم نیست دنبال معنی زندگی بگردی، چون خودت معنی زندگی هستی. هر لحظه که با شگفتی به دنیا نگاه میکنی، هر بار که با عشق دست یکی رو میگیری، هر وقت که غرق یه کار لذت بخش میشی، داری اون معجزه کیهانی رو زندگی میکنی. تو هستی و این خودش یه جشن بزرگه.